به نام خدا مهدی نوایی هستم. 18 ساله که تعمیرکار وسایل گازسوز خانگی هستم و حدود 3 ساله در خدمت شرکت خوب آچاره هستم. امروز میخوام در مورد نحوه نصب، سرویس و نگهداری بخاری‌های گازسوز خدمت شما عزیزان باشم. خب مشتریای عزیز بابت خیلی از ایرادها با شرکت ما تماس میگیرن و ما میخوایم امروز در مورد شایع‌ترین این ایرادها با شما صحبت کنیم و راهنماییتون کنیم. شایع‌ترین ایراد روشن نشدن پیلوت. همونطور که میدونید یه شعله پیلوت دارید و یه شعله مشعل اصلی. دوستان اگر بنا به هر دلیلی شعله پیلوت شما روشن نشه، شما شعله مشعل اصلی رو هم نخواهید داشت. حتما شرط این که شعله اصلی شما روشن بمونه اینه که شعله پیلوت شما روشن مونده باشه. پس ما قبل از اینکه بریم سراغ شعله اصلی باید حتما ایرادات مربوط به شعله پیلوتمون رو حذف کنیم. این ایرادا به چند قسمت تقسیم میشه. یکی این که اصلا پیلوت شما روشن نمیشه. ممکنه جرقه زن شما خراب باشه که پیلوت روشن نشه. ممکنه گاز شما قطع باشه که اونم در اسلایدهای بعدی خدمتتون عرض میکنم. ولی یکی از ایرادهای شایع خرابی ترموکوبل دوستان. ترموکوب چیه؟ دو تا فلز غیر همجنسه که هر زمان به یه طرفش حرارت بدید، طرف دیگهش یه جریان الکتریکی برقرار میکنه. جریان الکتریکی میاد روی شیر مغناطیسی که توی شیر کنترل گاز شما وجود داره. شیر کنترل شما که یه همچین شیر مغناطیسی داخلش هست، یه سیم پیچ داره. این سیم پیچ نهایتاً متصل میشه به یه تیکه آهنربا با یه درپوش واشر لاستیکی. هر زمان این درپوش پایین بیاد مسیر گاز باز میشه، هر زمان بالا بیاد مسیر گاز بسته میشه. جریان الکتریکی که ترموکوب به شیر مغناطیسی شما میرسونه باعث میشه اینجا همونطور که از اسمش مشخصه مغناطیس به وجود بیاد و آهنربا بشه. زمانی که آهنربا شد شما وقتی با دست دارید شاسی بخاریتون رو فشار میدید، در اصل دارید شیر مغناطیسیتون رو فشار میدید. همه چیز که اوکی بود، شعله نرمال بود، ترموکوب سالم بود و شیر مغناطیسیتون سالم بود، مسیر گاز همچنان باز میمونه. که من از همکارم خواهش میکنم تشریف بیارن تست شیر گاز رو خدمتتون عرض کنم. با هم میخوایم نحوه عملکرد ترموکوب، شعله و اصطلاحاً شیر مغناطیسی رو خارج از شیر گاز واسه شما به نمایش درآوریم. زمانی که شعله ایجاد میشه روی ترموکوب، بفرمایید شما با دست شیر مغناطیسیتون رو فشار میدید. چند ثانیه نگه میدارید تا گرم شه. وقتی گرم شد، ممنونم، بنا به هر دلایلی گاز قطع بشه، بعد از چند ثانیه شیر مغناطیسی شما دوباره برمیگرده به همین صورت و مسیر گاز رو قطع میکنه. این نحوه کنترل قطع و وصل گاز شما توسط شیر کنترل بخاری است. با توجه به اینکه یکی از ایرادهای خیلی شایع تو بخاری خاموش شدن بخاریه، یعنی یه لحظه روشن میشه، دست شما به مشتری به محض اینکه رها میکنه شعله پیلوتش خاموش میشه. طبیعتا زمانی که شعله پیلوت ما هم خاموش بشه ما شعله اصلی هم دیگه نداریم. شعله پیلوت شما اگر بنا به هر دلایلی به ترموکوب شما نرسه، یعنی شعله کم باشه، اصلا وجود نداشته باشه، ترموکوب شما نمیتونه گرما رو حس کنه، در نتیجه از اونور جریان الکتریکی نمیتونه تولید کنه. بعد از این اگر شعله وجود داشت و خود ترموکوب هم خراب باشه، معیوب باشه، بازم نمیتونه جریان الکتریکی به شیر مغناطیسی شما ارسال کنه. در نهایتاً این هر دو قسمت سالمه. ممکنه که شیر مغناطیسی خودتون مشکل پیدا کرده باشه، یعنی به محض اینکه دستتون رها میکنید نتونه حالت آهنربایی رو به خودش بگیره و مسیر گاز رو مجددا قطع کنه. معمولا این سه تا ایراد جزو شایع ترین ایرادایی است که بعد از روشن شدن بخاری خاموش میکنه. در ادامه یکی از مشکلات رایجی که وجود داره، مشتری احساس بوی گاز میکنه. حالا این بوی گاز ممکنه بوی گاز خام، به اصطلاح بوی گاز شهر باشه، گاز طبیعی باشه. ممکن هم هست که نه، دستگاه شما بد میسوزه، یا نشتی داره یا خامسوزی داره که شعله به صورت زردسوزی ادامه میده. ما مشعلمون رو روشن میکنیم. همونطور که میبینید شعله شما داره زرد میسوزه. زرد سوختن شعله بخاری اصلا معنی نداره. بخاری شما یک شعله، یک وسیله گرمایشی آبی سوزه، باید همیشه آبی بسوزه. زرد سوختن
نشانه خام سوختن و یا اصطلاحاً ترکیب غیر استاندارد هوا و گاز. حالا میایم ایراد رو با هم چک میکنیم ببینیم مشکل از کجا میتونه باشه. در ادامه بحث اصطلاحاً خام سوزی و نشتی گاز بخاری نکاتی رو خدمتتون عرض میکنم. همونطور که خدمتتون عرض کردم شعله‌های زردسوز نباید تو بخاری ایجاد بشه. بخاری شما باید کاملا آبی بسوزه و زمانی که شروع به زرد سوختن میکنه به اصطلاح خام سوزی داره و حتما یک مشکلی وجود داره که مهمترین بحثش ترکیب اکسیژن با گاز داخل مشعل شما است. قبل از ورودی گاز به مشعل اصلی یه دریچه هواست که اونجا باعث میشه هوا با گاز مخلوط بشه و داخل مشعل اصلی باشه. ما هم اولین قسمتی رو که چک می‌کنیم همون است. مسیر ورودی گاز به مشعل هر زمان کاملا تمیز باشه و اصطلاحاً گرفتگی نداشته باشه شعله شما شروع به آبی سوختن. مشتری یکی از ایرادهای دیگه که داشتهش میگفت توی گاز به مشامش میرسه. ما قطعات اصلی بخاری و جایی که گاز ورود یا خروج میکنن رو با طریق کف صابون امتحان میکنیم. روی شیرنگاه بس هر ساله چه اول فصل سرما که قرار استفاده کنید چه هر چند ماه یک بار این عملیات نشیابی رو انجام بدید. به تمام اتصالاتمون کف صابون میزنید. اگر نشتی وجود داشته باشه مثل حباب باد میکنه و مشخص میشه محل نشتی گاز. خوشبختانه این بخاری نشتی گاز نداره و علت اصلی خام سوختن مشعل اصلی بود. در نهایتا دودکش هم چک میکنیم که در اسلایدهای بعدی در خدمتتون هست. یکی از مشکلات رایجی که بخاری‌های گازسوز دارن کثیف بودن و گرفتگی فیلتر گازه که زمانی که فیلتر گاز شما کثیف میشه نهایتا اجازه خروج گاز به پیلوت رو نمیده. در نتیجه مشتری اعلام میکنه پیلوت دستگاه من هر کاری میکنم روشن نمیشه. اولین کار تمیز کردن و یا تعویض فیلتر گاز. فیلتر گاز زیر قاب شیر کنترل گازتونه. شما 3 تا پیچ وجود داره زیر شیر کنترل گازتون. بزرگترین پیچ مربوط به فیلتر گازتونه. باز میکنیم. فیلتر گاز رو بیرون میکشیم. همینطور که میبینید فیلتر گاز شما کاملا سیاه شده و اجازه عبور مسیر گاز رو نمیده. ما فیلتر گازمون رو تعویض میکنیم. و یک فیلتر گاز جدید جایگزین میکنیم. دوباره پیچ درپوش رو میبندیم. دو تا پیچ دیگه واسه تنظیم شعله بلند و شعله کوتاه تعبیه شده رو شیر کنترلتون. پیچ کوچیک برای کم یا زیاد کردن شعله کوتاه شماست. پیچ بزرگ برای کم یا زیاد کردن شعله بزرگ شماست. وقتی فیلتر گاز رو تعویض کردیم دسته کنترل شیر گازتون هم جا زدید امتحان میکنید که ببینم دستگاهتون روشن میشه یا نه. بله خوشبختانه مشعل روشن شد، پیلوت روشن شد و طبیعتا بعد از اون مشعل شما هم روشن میشه.
و در پایان شما مشتریان عزیز جهت نصب، تعمیر و یا سرویس بخاری‌های گازسوز خودتون میتونید با شرکت آچاره در تماس باشید و 3 روش. روش اول از روی سایت شرکت آچاره، روش دوم اپلیکیشن آچاره و روش سوم با شماره تماس 1471 که در نزدیکترین موقعیت مکانی در کوتاه‌ترین مدت زمان همکاران ما با شما تماس میگیرن که ایرادات مورد نظر شما رو بتونن حل کنن.